بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت شما عزیزان بیننده، شاهد ویژه برنامه زنده هستید. پیرامون هشدار فوری احتمال این که ما شاهد یک حمله نظامی نهایی در واقع علیه ایران از سوی آمریکایی ها باشیم بالا گرفته. از 48 ساعت گذشته و دقیق تر از 24 ساعت گذشته ادبیات ها و مطالبی که از سوی مقامات آمریکایی و اسرائیلی منتشر شده نشان میده که یک حمله نظامی فراگیر و چه بسا نهایی در راه باشه و همه اطراف طرفین جنگ دارن برای این جنگ یا حمله نظامی گسترده در حال آماده باش هستند. یکی از پیام‌های ترامپ که روز گذشته منتشر شد مبنی بر این که تعبیر آرامش قبل از طوفان رو توصیف کرد به این شرایط فعلی و همچنین ترامپ گفته بود که این یک بازی نیست، یک شوخی نیست. تعبیر این چنینی که خیلی از تحلیلگران سیاسی معتقدن یک حمله نظامی فراگیر و نهایی و گسترده در راه است. حمله نظامی کاملا متفاوت با جنگ 42 روزه. البته این در حد تحلیل هایی است که از تحلیلگران شنیده شده. تا چه اندازه این اتفاق خب فراگیر باشه و نهایی باشه هنوز مشخص نیست، اما هر کوچکترین اشتباه از یکی از طرفین یا به خصوص از باقی مونده رژیم علی خامنه ای میتونه اوضاع را بسیار بحرانی و بسیار تیره کنه و این در واقع اشتباهی جبران ناپذیر باشه. حملات رژیم به کشورهای همسایه سبب شد که کشورهای همسایه رو در موضع کاملا دفاعی قوی قرار داد و راهی جز این که وارد یک جریان کاملا تدافعی بشن و بخوان از خود دفاع کنن و این در واقع اتفاقاتی که اقدامات نظامی یا حملات نظامی که صورت گرفته رو بخوان پاسخ بدن بسیار بالا گرفته. تعداد خب حملاتی که علیه باقی مانده رژیم خامنه‌ای میشه با این اتفاق خب اوج خواهد گرفت، گسترده تر خواهد شد. همه این اتفاق در واقع میتونه بگیم که این درگیری میتونه خاورمیانه رو به یک مرحله خطرناکی وارد کنه. بازارهای جهانی، انرژی، امنیت دریایی، اقتصاد بین المللی، معادلات سیاسی ممکنه تحت تأثیر این حمله نظامی قرار بگیره. به هر صورت هنوز دقیق روشن نیست که این جنگ اولا آیا پیرامون این که شواهد و گزارشی که تایید میکنه یک حمله نظامی گسترده و فراگیر و قوی نهایی در راه است رو در قسمت اول برنامه مطرح خواهیم کرد و بخش دوم که این موضوع خب روشن خواهد شد به این که این حمله نظامی آیا نسخه تکراری همون 42 روزه خواهد بود یا نسخه متفاوت‌تری خواهد بود و موضوع بعدی پیش میاد که مدت زمان این حمله ممکنه تا کجا پیش بیاره و چه اتفاقاتی ممکنه سناریوهایی که بعد از حدوث این جنگ رخ بده در ایران رو در این برنامه با حضور جناب آقای مهدی نخل احمدی تحلیلگر مسائل سیاسی تقدیم حضور شما عزیزان خواهیم کرد. امیدوارم که برنامه مورد استفاده شما عزیزان قرار گرفته باشه. ما در این برنامه سعی خواهیم کرد بیشتر واقع گرایانه وضعیتی که در جهان وجود داره، در منابع خبری وجود داره، از سوی مقامات حکومتی منتشر میشه رو اونطور که هست خدمت شما ارائه بدیم، به خصوص برای ملت ایرانی که دسترسی به اینترنت آزاد به جهان خارج ندارند. ما بتونیم این هدایایی باشه در یک کلام که تقدیم ملت عزیز ایران که حکم یک زندانی رو دارن بتونه داشته باشه.
کارشناس برنامه جناب آقای مهدی نخل احمدی، تحلیلگر مسائل سیاسی. ضمن عرض سلام و بسیار ممنون که دعوت بنده رو پذیرفتید. ابتدا جناب آقای نخل احمدی میریم گزارش هایی رو پیرامون این که ثابت میکنه یا تایید میکنه که یک حمله نظامی جدیدی در راه است. حالا جزئیاتش مجددا در فرصت‌های بعدی خدمت شما طرح خواهم کرد. بله، سلام عرض می‌کنم جناب هاشمی خدمت شما، خدمت بینندگان و هموطنان گرامی. شما صحبت از اینترنت کردن آقای هاشمی. یک مطلبی از صبح تو فضای مجازی منتشر میشه که در مملکتی که 79 روز هست که اینترنت قطع هست، آقای پزشکیان میاد روز جهانی ارتباطات رو تبریک میگه. هم در واقع از اون حسن‌هایی هست که جمهوری اسلامی و دولت مطبوعش دارد. والا هاشمی در چند روز گذشته، خصوصا بعد از اینکه آقای ترامپ از سفر چین برگشت، را به دلایلی که شاید هنوز زود باشه در موردش صحبت کرد، چون ما خیلی اطلاعات دقیقی در رابطه با چند و چوند سفر آقای ترامپ و اون صحبت هایی که بین ایشون و نخست وزیر رئیس جمهور چین اتفاق افتاد نداریم. اما در عین حال بعد از اینکه آقای ترامپ از سفر برگشت، خیلی هم لحن خودش هم لحن کارکنان کاخ سفید و کابینه آقای ترامپ خیلی تند شد. در این خبری که اکسیوس نوشته بود گفته بود که از تمام مشاوران کاخ سفید و آقای ترامپ هیچ کدام در واقع زبان مسالمت آمیز یا در راستای در واقع ادامه مذاکرات یا رسیدن به توافق دیده نمیشه و همه اونها در واقع یک نظر داره و اینکه باید یک مرحله دیگری از جنگ یا مرحله سوم جنگ رو آغاز بکنم. من امروز در واقع دارم خبرهایی که می‌خواندم، مثلا زیرنویس شبکه العربیه ادعا کرده بود که قرارگاه خاتم الانبیا به یگانهای موشکی اعلام آماده باش فوق‌العاده داده، یا سخنگوی وزارت دفاع جمهوری اسلامی گفته نیروهای مسلح آماده پاسخگویی هستند. یکی از نمایندگان مجلس آقای قلهکی هم که یک تحلیلگر روزنامه‌نگار اصولگرا هست، گفته یکی از کشورهای منطقه به مسئولان ایران خبر رسانده که به زودی به ایران حمله می شود و این کشور برای دور ماندن از حملات ایران این خبر رو رسانده. خب آقای قلهکی ما قبلا هم نقل قول کردیم از ایشون که کسی هست که جز روزنامه‌نگاران و کسانی هست که یک ارتباطایی با نهادهای امنیتی داره. معمولا خبرهایی که میده، حداقل من تا الان 90% خبرهایی که داده فارغ از تحلیل‌هاش خبرهای موثقی بوده. وقتی همه اینها رو در نظر میگیریم، یعنی لحن صحبت آقای ترامپ رو که خب ما قبلا دیدیم آقای ترامپ با یک سیاست چماق هویج داشت دیگه، از یک طرف صحبت میکرد که بله جمهوری اسلامی آماده مذاکره هست، آماده تسلیم هست و از یک طرف هم تهدید میکرد. الان در چند روز و چند ساعت گذشته عملاً داستان فقط رفته به سمت تهدید و آقای نتانیاهو هم در واقع و وزیر دفاع اسرائیل هم در مصاحبه و صحبت‌هایی که داشتن صحبت از این کردن که ما در یک آماده باش کامل هستیم و جنگ آینده‌ای که ما با جمهوری اسلامی خواهیم داشت جنگی بین چند روز یا چند هفته خواهد بود. حالا در رابطه با این چند روز و چند هفتهشو خب ما هنوز واقعا نمیدونیم، چون پرونده یا در واقع برنامه اونها چه هست. اما خب اگر یک نگاهی بندازیم آقای هاشمی به چند وقت گذشته که خب آمریکا وقتی که وارد جنگ با جمهوری اسلامی یا ایران شد در جنگ 44 روزه چند تا هدف داشت آقای هاشمی. هدف اولش این بود که حالا در ابتدا یک زمزمه های هم آقای ترامپ از سرنگونی یا در واقع براندازی جمهوری اسلامی میکرد، اما عنوان هدف قایه یا در واقع هدف ثابت اون نبود. بیشتر یک سری در واقع سیاست آمریکا، سیاست کنترل یا مدیریت تنش و نهایتاً آوردن ایران حالا در قالب جمهوری اسلامی یا هر سیستم دیگری در مسیر یا در حالا اون جبهه خود آمریکا بود. به همین شکل مثلا ونزوئلا و دیگر کشورها رو در چند وقت گذشته کم و بیش تونستن همچین سیاستی در اونها پیاده بکنن. آنچه که آقای ترامپ اعلام کرد صحبت از این بود که باید غنیسازی در ایران متوقف بشه. مسئله اون اورانیوم غنی شده 60% که علوش 440 یا 450 کیلوگرم بود و نزدیک 1000 خورده کیلوگرم هم اورانیوم 20% غنی شده بود، اینا باید از کشور خارج بشن، با آمریکا
تحویل داده بشن. مسئله موشکی ادعا کردن که باید بیاد برد موشک بین 400 تا 700 کیلومتر نهایتاً محدود بشه. در رابطه با نیابتی‌ها صحبت کرده بودن که نباید هیچ گونه حمایت مالی یا تسلیحاتی یا حالا هیچ حمایت دیگه انجام بشه و همچنین خب در رابطه با برخی موارد دیگه هم در واقع صحبت‌هایی کرده بودن اینکه حالا مثلا خصومت با آمریکا و اسرائیل نباید کم بشه. عملا در جنگ 44 روز آیا هاشمی هیچ کدوم از این اتفاقات نیفتاده. الان مذاکرات هم عملا به یک بنبست قطعی خورده و در نهایت آنچه که فقط در پیش رو هست و محتمل‌تر هست که آمریکا امیدوار است که بتونه در قالب اون به یک نتیجه برسه که بتونه در قالب یک پیروزی به افکار عمومی داخل آمریکا بفروشه، همین مسئله حمله نظامی مجدد هست. بسیار قوی ترین، اگر قرار باشه یکی از قوی ترین شواهدی که تایید میکنه یا نشون میده که یک حمله نظامی قریب الوقوع در راه است، به چه موردی میتوان اشاره کرد که به تعبیر عامیانه مولای درزش نره؟ ببینید ما چند تا مورد داریم. یکی در واقع حالا سبک نقل و انتقالات تسلیحاتی است که آمریکا داره انجام میده. مثلا فرض بفرمایید که در 48 ساعت گذشته صحبت از این شده که بین 70 تا 90 هواپیمای حالا که برای نقل و انتقالات استفاده میشه در آمریکا از اروپا و در واقع خود آمریکا حرکت کردن به سمت خاورمیانه و تجهیزات خیلی زیادی رو به خاورمیانه آوردن. یکی از چیزهای دیگه ای که در واقع یک مقداری شاید نشان دهنده جدی بودن هست این هست که بریتانیا یک سری از تجهیزات هدفگیری پهپادها که خب یکی از مشکلات کشورهای منطقه بود در جنگ 44 روزه رو آورده و تقریبا در بسیاری از کشورهای منطقه اونها رو مستقر کرده. فرانسه اعلام کرده که در واقع یک سری تجهیزات نظامی خودشو البته اعلام کرده در رابطه با بازگشایی تنگه هرمز، اما اون تجهیزاتی که فرستاده خیلی فراتر از مسئله تنگه هرمز هست. حتی زن این میره که ممکن است به صورت چراغ خاموش در این حالا اگر یک حمله نظامی اتفاق بیفته وارد بشن. به علاوه این که یک دستور کار خیلی جدی در دولت آقای نتانیاهو هست. همین امروز یک جلسه فوق‌العاده امنیتی آقای نتانیاهو گذاشتن که بحث بر ادعا بر این شده که در رابطه با حمله قریب الوقوعی هست که به ایران انجام میشه و همچنین تحرکاتی که در داخل خود کشور هست مبنی بر اینکه حالا یک سری خبرهای منتشر شده در رابطه با اینکه برخی از موشک اندازها یا اون سیستمایی که موشک رو پرتاب لانچرهای موشک رو در حال جابجایی هستن یا در واقع در برخی جاها آمدن و حالا اونها رو از انبار خارج کردن. همه اینها رو که ما در واقع کنار هم میذاریم تقریبا میشه گفت که خب اون مسئله حمله نظامی با توجه به اون بنبستی که الان پاکستان هم تا حدودی در واقع روی مسئله داره تاکید میکنه که هرچند وزیر کشور پاکستان الان در ایران هست اما خب شواهد و اون چیزی که ما از پاکستان داریم میشنویم این هست که خیلی امیدواری در رابطه با به نتیجه رسیدن مذاکرات در شرایط کنون وجود نداره. بسیار ممنون. و همچنین جملاتی که از خود ترامپ منتشر شد مبنی بر آرامش قبل از طوفان، این یک شوخی نیست، این رو بازی نگیرید، دست کم نگیرید، شبیه به این که یک اقدام نظامی نهایی شبیه به این از ترامپ زیاد منتشر شده در بخصوص در همین یکی دو خیلی زیاد میزنه. آقای ترامپ از این حرفا خیلی زیاد میزنه. یعنی الان استناد کردن به صحبت‌های آقای ترامپ، اینکه لحنش عوض شده، صحبت از مذاکره نمیکنه، خودش میتونه چه، اما این تهدیدها آقای ترامپ به همه جا تهدید کرده، اروپا رو تهدید کرده، کانادا رو تهدید، همه جا رو تهدید میکنه. اما نشانه هایی که روی زمین هست این نشانه ها خیلی قوی تر به نظر میاد، خیلی قوی تر و مستندتر هست در رابطه با این که به خصوص تحرکات نظامی از سوی خود رژیم، تحرکات میدانی که صورت میگیره خب خود نشون میده و همچنین اقدامات همونطور که اشاره کردید تجهیزات نظامی، یک آرایش نظامی که در منطقه داره الان یک شکل دیگری به خود میگیره، خب این مؤید بر این است که یک اقدام عملی در راه است. اما میریم بحث دیگری که خیلی مهم هم هست و خب مردم ایران امروز بزرگترین قربانی این جنگ مردم ایران شدن، چون بالاخره مقامات ایران متاسفانه نسخه‌ای مثل نسخه داعش هستن که براشون مهم هم نیست که مردم
مردم از بین برن یا نرن. اما این مسئله که خیلی مهم هست، یک اتفاقی که حالا تفاوتاش میخوایم با جنگ 42 روزه الان ببینیم، یک اتفاق خیلی مهم که وجود داره، خب کشورهای حوزه خلیج فارس عملا دیگه کم کم دارن وارد یک جریان تدافعی دفاعی میشن و برای جریان دفاعی ورود پیدا خواهند کرد و ورود اینا خب دامنه این جنگ رو به نحوی چه بسا گسترش خواهد داد. اما سوالی که پیش میاد، این جنگ جدید و این اقدام نظامی جدیدی که صورت خواهد گرفت میتوان از حالا در واقع تخمین زد که آیا این جنگ همون نسخه 42 روزه شاهد حملات هوایی هواپیماهای جنگنده های آمریکایی اسرائیلی خواهیم بود و حالا اضافه بر اون چند تا کشورهای همسایه هم ورود پیدا بکنن یا نکنن، یا نه یک اقدام گسترده تر و میدانی تر و ورود نیروهای زمینی برای تصرف بخشی از خاک ایران خواهد بود؟ یک در واقع شاید نشانه‌های دیگری هم که من یادم رفت این که امروز یک حالا مرکز یا ایستگاه برق در امارات که مربوط بود به یک حالا فکر کنم مرکز هسته‌ای بود اگه اشتباه نکنم، اونجا هم مورد اصابت قرار گرفت. دولت امارات همچنان در رابطه با اینکه از چه طرفی بوده اظهار نظر نکرده، ولی خب طبیعتا همه انگشت جمهوری اسلامی، انگشت تام به سمت جمهوری اسلامی میبرن. و همچنین در اسرائیل هم در واقع یک انفجار دیروز اتفاق افتاد که این رو هم در واقع تا حدودی حزب الله یا جمهوری اسلامی رو مقصر. در واقع این تفسیر این هست که جمهوری اسلامی چون میدونه که احتمالاً این حمله در کار هست یا در واقع در جریان هست، آمده به استقبال این حملات رفته و به شکلی میخواد یک ضرب و شتم نشون بده که خب البته بعید هست که حالا اگر لازم بود در مورد صحبت میکنیم که چرا در شرایط کنونی اون اقداماتی که جمهوری اسلامی در جنگ 44 روز انجام داد، مثل مسئله تنگه هرمز یا هدف قرار دادن کشورهای منطقه، دیگه به اون اندازه برد نخواهد داشت. راجبش میتونیم صحبت بکنم، اما خب به هر حال این تنها کاری است که جمهوری اسلامی میتونه انجام بده. اما عملیات اسرائیل و آمریکا به چه شکل هست؟ طبیعتا ما هیچ گزارش رسمی یا مسئله قطعی که نداریم که اونا بیان در رابطه با این مسئله که چه کار میخوان بکنن صحبت کنن. بخشی از داستان همیشه مسئله اون غافلگیری هست، غافلگیری که هم در جنگ 12 روزه اتفاق افتاد، هم در جنگ 44 روزه. اما این غافلگیری احتمالاً این دوره داستانش فرق میکنه. اگر بخوام استناد بکنم به صحبت‌های آقای نتانیاهو و وزیر جنگش، اونها در واقع صحبت از این کردن که لیست جدید یا در واقع لیست در واقع جدید خودشون رو در رابطه با ترورها و اهداف نظامی و امنیتی جمهوری اسلامی رو بروز کردن. یعنی آمدن در واقع یک لیست جدید آماده کردن در رابطه با برخی از شخصیت‌ها و برخی از مراکزی که در واقع حالا اسرائیل اعلام کرده این مراکز امنیتی، موشکی، هسته‌ای و نظامی هست. اما آقای ترامپ در واقع در صحبت‌های خودش اشاراتی کرده مبنی بر این که ما احتمالاً ممکن است اگر لازم باشه به زیرساخت‌های ایران هم حملاتی خواهیم کرد. یعنی وقتی که این دوتا رو کنار هم میذاریم، در واقع در داخل خاک ایران احتمالاً ما همچنان مسئله ترور رو خواهیم داشت. حالا مسئله ترور هم یکی از کسانی که باز در واقع الان در موردش صحبت میشه شخص مجتبی خامنه‌ای هست که دارن در موردش صحبت میکنن که احتمالاً اگر که کوتاه نیاد در همین چند ساعت آینده یا روز آینده، احتمالاً یکی از اهداف در واقع مجتبی خامنه‌ای است. و حتی من یک گزارش رو خواندم از رویترز دیروز بود به نظرم اگه اشتباه نکنم، زمانش دقیقا در ذهنم نیست، که گفته بود که تمام مقدمات الان آماده هست، اما مثل جنگ 44 روزه هاشمی که شروعش به چه شکل بود؟ شروعش یک همزمانی بود که ناگهان یک اتفاق یا یک وضعیت مناسب یا شرایط مناسبی پیش آمد که علی خامنه‌ای در دسترس قرار گرفت، به علاوه که یک جمعی، یک جلسه‌ای بود که بسیاری دیگر از مقامات بلند مرتبه نظامی و امنیتی در اون جلسه بودند و این در واقع شد به عنوان بهانه‌ای برای شروع جنگ. یعنی این در واقع جایی بود که اونها از مدت‌ها قبل آماده بودن، منتظر چون فرصتی بودن، این فرصت رو در واقع استفاده کردن و بعد ادامه جنگ ادامه پیدا. رویترز معتقد بود که الان آمریکا و اسرائیل مترصد و آماده جنگ
هستن منتظر اون موقعیت هستن. حالا منتظر موقعیت اینکه مجتبی خامنه‌ای رو بزنن یا سرانی رو بزنن دقیقاً نمیدونم، ولی خب این ادعایی هست که از طرف رویترز در واقع انجام شده بود. از یک طرف دیگه خب یک سری از در واقع در چند وقت گذشته، در چند روز گذشته، خب یک سری از مراکز موشکی جمهوری اسلامی هم اینها تونستن در واقع پیدا بکنن کجا هست مختصاتش چی هست. مراکز هسته‌ای تا حدودی در واقع آقای ترامپ مدعی شده بود که آنجایی که این اورانیوم غنی شده در واقع مستقر هست یا در اونجا دفن شده، ما تک تک کسانی که در اون دور و بر هستن یا در اونجا حاضر هستن رو شناسایی میکنیم یا میشناسیم. حتی گفته 50% اسم اینا محمد هست. حالا بلوف شاید باشه، ولی خب نهایتا سیستم در واقع چک کردن و رصد کردن آمریکا، چه از طریق ماهواره‌ها چه از طریق نفوذی که اینا در ساختار جمهوری اسلامی دارن، خیلی بعیدم نیست واقعا در این حد تونسته باشن یا بتونن روی این مسائل در واقع تمرکز بکنن. این در این بخش است. اما خیلی از تحلیلگران معتقد هستند که حتما در این دوره آمریکا در واقع یک حضور نظامی یا در واقع پیاده نظام هم خواهد داشت. یعنی چند گزینه رو مطرح کردن که ممکنه همه اینها یا ممکنه بخشی از اینها در واقع انجام بشه. بخشی صحبت از این کردن که ممکن است نوار جنوبی ایران رو در واقع در جایی که جمهوری اسلامی در اونجا پدافندهایی داره، جاهایی داره که میتونه تنگه هرمز یا خلیج فارس و دریای عمان رو ناامن بکنه، ممکن است اونجا رو با توجه به که رصدهایی کردن به صورت موردی بخشی از یا بخش‌های از اونجا رو تصرف بکنن. بخشی در واقع دیگه صحبت از این میکنن که ممکن هست خاک رو به عنوان در واقع یکی از بزرگترین مراکز صادرات نفت ایران که بالای 90% از نفت ایران از اونجا صادر میشه، اونجا رو آمریکا بیاد سرباز پیاده بکنه و تصرف بکنن تا یک مدت مشخصی. و بعد که صحبت از این میکنن که ممکنه پیاده نظام یا در واقع برنامه رو برای خارج کردن اون اورانیوم غنی شده 60% از ایران در نظر بگیرن. همه اینها رو هم آقای هاشمی صحبت از این کردن که آمریکا و اسرائیل میتونستن با بخشی از بدنه امنیتی و حتی سپاه پاسداران و ارتش به یک هماهنگی هایی برسن که بستر این در واقع کارها براشون آماده تر و در این حال هزینه ها برای آمریکا و اسرائیل کمتر باشه. حالا اینکه آیا واقعا چه بخشی از اینها ممکنه انجام بشه، احتمالش هست. به علاوه که کار دیگه ای هم که صحبت هست این که در کنار حفظ این محاصره دریایی ایران، احتمالاً آمریکا اون برنامه پروژه آزادی که مطرح کرده و در رابطه با باز کردن تنگه هرمز ممکن هست خودش یا بخش با همراهی بخش از کشورهای اروپایی یا حتی کشورهای منطقه اون پروژه رو هم عملیاتی بکنن. بسیار. پس یک موردی که با قاطعیت سوال مطرح میشه که آیا با قاطعیت میتوان گفت که این حمله نظامی قریب الوقوع کاملا نسخه متفاوت تری خواهد بود با جنگ 44 روزه، یعنی اکتفا نخواهند کرد به ورود جنگنده ها یا پهپادها یا حمله های موشکی به تأسیسات نظامی، یک نسخه متفاوت تری خواهد بود؟ این رو میشه با قاطعیت این رو گفت یا این هم نمیشه با قاطعیت گفت؟ با قاطعیت میشه گفت، چون میبینیم در جنگ 44 روزه مشخص شد که آمریکا و اسرائیل یک خطای محاسباتی داشتن در رابطه با حالا مسئله سرنگونی جمهوری اسلامی. اینها خب به هر حال یک سری محاسباتی داشتن که اتفاق نیفتاد. این که مثلا اگر رأس قدرت یا چند تا از مقامات سپاه یا مقامات امنیتی بزنن، جمهوری اسلامی دچار فروپاشی میشه یا دچار یک اختلاف خیلی زیادی میشه، یا اینکه مردم میان در خیابان‌ها، یا اینکه مثلا فرض کنن اگر فلان مثلا مراکز نظامی و امنیتی رو بزنن، اینها میتونن مثلا فرض کنن جلوی موشک پراکنی جمهوری اسلامی بزنن یا مثلا مسئله پهپادی جمهوری اسلامی. خب اینا یک خطای محاسباتی بود که اتفاق نیفتاد. یا در مورد تنگه هرمز، خب یک در واقع این به وضوح دیگه الان مشخص شده که آمریکا تصور نمی‌کرد که جمهوری اسلامی در این سطح بیاد در واقع مسئله تنگه هرمز رو بیاد و ببنده و در واقع پافشاری بکنه روش. یا در مورد حمله به کشورهای منطقه پیش بینی میشد که ممکن هست یکی
دو تا از کشورهای منطقه رو مورد اصابت قرار بده، ولی اینکه همه کشورها حتی عمان رو اینها بیان موشک بندازن، حتی مثلا در چند مورد ترکیه رو اقداماتی انجام دادن، این هم در واقع جزء خطای محاسباتی بود که با توجه به گذشته و در واقع پیشینه جمهوری اسلامی اینها تصور نمی‌کردند که چنین اقدامات جمهوری اسلامی انجام بده. خب طبیعتاً اگر هم اقدام نظامی دیگری باشه باید این خطاها رفع بشه، باید در رابطه با مسئله موشک پراکنی جمهوری اسلامی اقدامات جدی‌تری انجام بشه، یعنی با یک لیست خیلی پروپیمانتر و مطمئنتری از انبارها، لانچرها و در واقع جاهایی که امکان ذخیره سازی موشک دارن وارد بشن، در رابطه با پهپادها به همین شکل، در رابطه با اینکه چه سرانی رو بزنن که شانس فروپاشی یا شانس توافق بیشتر باشه. خب حتما این لیست متفاوت‌تری از جنگ 44 روزه خواهد. به علاوه این که در مسئله تنگه هرمز و نوع دخالت یا تاثیرگذاری جمهوری اسلامی بر تنگه هرمز و نوع در واقع تهدید جمهوری اسلامی روی کشورهای منطقه هم الان خب طبیعتا یک سری اقدامات یا حالا عملیات‌های پیشگیرانه، کما اینکه عرض کردم که بریتانیا مثلا حداقل کاری که خبر که منتشر شده، بریتانیا دستگاه‌ها یا سیستم‌های هدفگیری پهپادهای تهاجمی رو الان در اختیار این کشورها قرار داده و حتما آمریکا و اسرائیل هم یک تمهیداتی برای کم شدن خسارات برای این کشورها دیدن در این مدت. بله، خب اتفاقاتی که الان در واقع خب خیلی واضح و روشن هست، تفاوت‌هایی که مشهود هست اینه که کشورهای همسایه و به خصوص کشورهای حوزه خلیج فارس از اوایل شروع جنگ 44 روزه یا حتی قبل از اون 12 روزه گفته بودن که آقا ما طرف هیچ جریانی نیستیم و ما بی‌طرف کامل هستیم، هیچ دخالتی نخواهیم کرد، در واقع تأسیسات نظامی و پادگان‌ها و غیر ذالک در اختیار هیچ کدوم از این طرفین و آسمان‌هامون هم به هر صورت با قاطعیت تمام و صراحت لفظ اینو گفته بودن. اما خب متاسفانه ایران به دلیل حالا مدیریتی که در این حوزه نداره شروع کرد و اینها را عملا چنان زخمی کرد و چنان با موشک پرانی ها و پهپادهایی که شلیک کرد، ناامنی که ایجاد کرد، خب اینها راهی جز دفاع از خود ندارن و عملا یکی از تفاوت‌هایی که ما الان می‌بینیم ورود این کشورها به هر صورت حالا با تهیه سیستم‌های تدافعی با غیر ذالک گرفتن، خب تقریبا به یک قدمی جنگ به نحوی ورود پیدا کردن. اضافه بر اون اشاره که شما کردید، کشورهای اروپایی خب بالاخره کشورهای حوزه خلیج فارس به خصوص از سوی اروپایی ها سرمایه گذاری های بسیار کلانی در این کشورها صورت گرفته و اونها برای حفظ منافع خود هم مجبور هستند، چاره‌ای ندارن برای اینکه از پروژه های اقتصادی خود در این کشورها دفاع کنن، با ناوهای جنگی و غیر جنگی ورود پیدا کنن برای اینکه بتونن دفاع کنن از پروژه های اقتصادی خود. این دو تفاوتی که دیدیم. که اما سوالی که الان مطرح میشه، با این تفاوتی که الان ما میبینیم، خب آمریکا و اسرائیل در واقع در این 44 روز بسیار میخوام تجاربی کسب کردن، نحوه عکس العمل در واقع واکنش های رژیم رو به دستور رسید، نقاط ضعف قوت رو کاملا بررسی کردن. بعد از یک استراحت طولانی خب رژیم ایران نتونست در این مدت، بعید میدونم تونسته باشه کاری انجام بده، اما خب آمریکا، متحدان آمریکا در این مدت خب حتما تجدید قوایی صورت گرفته، حساب کتاب و بررسی های مجدد صورت گرفته. چه بسا این سفر ترامپ به چین هم سبب شده که چین رو از در واقع جنگ به نحوی دور نگه داره. اما میریم بحث اصلی که پیش میاد، خود رژیم و باقی مانده رژیم علی خامنه‌ای چه مهرهایی در دست داره، چه ابزار قدرتی در دست داره که بتونه فشار بیاره. یادمون نره کشورهای حوزه خلیج فارس در این مدت سعی کردن مسیرهای غیر از تنگه هرمز رو برای خود پیدا کنن، مسیرهای زمینی که به دریای سرخ منتهی میشه. امارات هم از طریق خورفکان و فجیره به دریای عمان و اون طرف در واقع راه پیدا کردن. عراق هم از مرز این طرف، کویت هم همینطور، مرزهای زمینی به نحوی مرزهای جایگزین در واقع پیدا شد. به مرور همینطور که ادامه پیدا کنه کم کم تنگه هرمز به تعبیری وجوده و عدم و سوا در واقع ابزار قدرتی به شمار نخواهد رفت برای رژیم. اما سوالی که میشه، در یک کلام چه ابزار قدرتی خود رژیم جلو و روش الان باقی مونده؟ ببین آقای هاشمی، من ترجیح میدم خیلی
در واقع یکی از شاید خطاهایی که خیلی ها کردن من جمله من در ابتدا این بود که جمهوری اسلامی واقعا کاملا دست بسته است. در واقع در صورتی که ما مسئله مشروعیت یا عدم مشروعیت نیست، داستان کشورهای منطقه زدنشون تنها دلیلش این بود که جمهوری اسلامی دستش به اسرائیل و آمریکا نمیرسید. تنها امیدواریش این بود که با زدن اونها یا تحت فشار قرار دادن اونها باعث بشه که این کشورها روی آمریکا فشار بیارن که از ادامه جنگ یا ادامه حملات خودداری بکن. تا حدودی هم حالا در اون دوره 44 روزه موفق شد. یا در رابطه با تنگه هرمز، خب مثلا اروپا که عملا نه تنها در جنگ دخالت نکرد بلکه مخالف جنگ هم بود، اما تبعات کاری که جمهوری اسلامی کرد بیشتر از آمریکا و اسرائیل دامنگیر اروپا شد، بیشتر از مثلا آمریکا و اسرائیل دامنگیر خیلی از کشورهای آسیای شرقی شد. یعنی منظوری که تبعات کاری که جمهوری اسلامی کرد در رابطه با کشورهای منطقه یا مسئله تنگه هرمز عملا دامنگیر کشورهایی شد که هیچ کاری در جنگ نبودن، در واقع هیچ نقشی در جنگ نه تنها نداشتن بلکه مثلا عربستان سعودی، قطر، مصر، خیلی از این که عمان، همه کشورها قبل از جنگ یک دیپلماسی خیلی فشرده در رابطه با منصرف کردن آمریکا از جنگ در پیش گرفته بودن که بعد از جنگ می‌بینیم جمهوری اسلامی شروع کرد به موشک پراکنی و این کشورهایی که اتفاقا دنبال این بودن که از جنگ جلوگیری بکنن. پس داستان برای جمهوری اسلامی این نبوده که کشورهای دشمنش هستن پس ما بریم اونها تحت فشار قرار بدیم. فقط به شکل غیر مستقیم دنبال این بود که یک فضایی درست بکنه که این فضا بتونه روی آمریکا فشار بیاره، چه به لحاظ اقتصادی، چه به لحاظ انرژی، چه به لحاظ حالا اون سرمایه‌گذاری‌هایی که آمریکا در کشورهای خلیج فارس کرده که آمریکا رو یک مقدار تحت فشار قرار. تا حدودی هم این اتفاق افتاد. واقعیت این هست که اون کارهایی که جمهوری اسلامی کرد نهایتا آمریکا رو به یک تجدید نظر واداشت، به این معنایی که ما تا الان در واقع شرایط رو به پیش بردیم ولی از این به بعد باید با یک سبک و سیاق دیگری جلو بریم. چون در لحظه امکان تغییر استراتژی وجود نداشت، آتش‌بسی ظاهراً به وجود آمد یا در واقع اتفاق افتاد که این تغییر استراتژی انجام بشه. تغییر استراتژی یعنی چی؟ یعنی که برای تنگه هرمز یک برنامه‌های بچینن، برای حملات به کشورهای منطقه یک سری برنامه‌های بچینن و در رابطه با داخل کشور هم هدفگیری‌های در واقع مؤثرتری بکنن. اگر قرار تروری انجام بشه، اگر قرارگاهی بزنن، جایی بزنن، اینها باید مؤثرتر باشه، در یک جهت مشخصی باشه. در جنگ 44 روزه هر کی دم تیغ آمد زدن، ولی مثلا فرض کنید که در چیزایی که مطرح می‌کردین که مثلا اگر خرازی یا لاریجانی رو نمی‌زدن شاید الان در مذاکرات مثلا فرض کن آمریکا شانس بیشتری برای رسیدن توافق با جمهوری اسلامی میداد. اما خب به هر حال یک اتفاقاتی افتاد که اتفاقات برخی در واقع به خاطر اون بی برنامگی داستان بود. اما خب در وضعیت کنونی آیا شرایط ظاهرا در واقع متفاوت شده. به چه معنا؟ به معنایی که علاوه بر این که خب به هر حال آمریکا و اسرائیل و به هر حال خیلی از کشورهای دیگه که ذی‌نفع هستن در رابطه با کشورهای منطقه تلاش کردن که با توجه به شناخت نوع عملیات و توانایی‌های جمهوری اسلامی اون باگ‌ها و خلاهایی که میتونست به این کشورها آسیب برسونه اونها رو پر بکنن. یک واقعیت این هست که این کشورها دارای یک پشتوانه مالی بسیار بسیار غنی هستند، هم پشتوانه مالی و هم پشتوانه در واقع حمایت جهانی. به چه معنا؟ به معنایی که اگر مثلا فرض کنید در قطر یک نیروگاهی زده میشه، در امارات یک جایی زده میشه، در مثلا کویت، در بحرین، هر جایی مثلا نیروگاهی زده میشه، در واقع برقی زده میشه، هسته‌ای زده میشه، هر اتفاقی میفته، دو نکته مثبت داره اینا. یکی این که پول بسیار زیادی دارن، میتونن بلافاصله رو ترمیم میکنن و بعد دسترسی های بسیار زیادی به شرکت های آمریکایی، اروپایی، چینی و همه اینها دارن که بتونن در کمترین زمان با کمترین هزینه مجددا جایگزین بکنن اون خسارت هایی که خورده.
دقیقاً برعکس ایران که شما مثلا اگر فولاد رو میزنین صحبت از این است که بین 3 تا 5 سال طول میکشه این فولاد بتونه دوباره برگرده به اون جای اول خودش. یعنی اگر این در واقع خسارت هایی که به فولاد ایران خورد در یک کشور عربی مثل عربستان بود ممکن که کمتر از 1 سال قابل بهره برداری بشه، ولی در ایران بیشتر از 5 سال گفتن ممکنه طول بکشه این داستان. به خاطر همین هم هست در یک در واقع حساب کتابی که حالا این کشورها میگن آقا ما ممکنه یک سری خسارت هایی بخوریم، روش شکی نیست، اما با توجه به پشتوانه مالی و پشتوانه‌ای که حالا هم آمریکا و هم اروپا داده به اونها، میدونن که به هر حال اگه خسارت هم بخورن در کمترین زمان این خسارت قابل جبران کردن هست، در صورتی که در رابطه با جمهوری اسلامی و آمریکا این خسارت ها بسیار دراز مدت‌تر و در یک شرایط بسیار در واقع سخت‌تری احتمالاً ممکنه جایگزین بشه یا بخواد این خسارت ها جبران بشه. او هم جمهوری اسلامی که همین الان نگاه میکنه در رابطه با پرداخت پرسنل نظامی خودش، در واقع فرهنگیان خودش، کارکنان خودش با مشکل مواجه است، در رابطه با دادن یارانه با مشکل مواجه است. همین الان صحبت هست که در واقع در 1-2 ماه آینده نزدیک به 40 تا 45 میلیون لیتر بنزین کم خواهند داشت برای ارائه دادن در بازار ایران و بسیار مسائل دیگه‌ای که آقای هاشمی این وضعیت به مرور زمان با توجه به این محاصره‌ای که هست و تحریم‌هایی که افزایش پیدا کرده خیلی بیشتر میشه. به خاطر همین یک حساب 2 تا 4 تا گفتن آقا خیلی خب ما یک سری خسارت‌ها می‌کنیم، اما این خسارت‌ها به نسبت آنچه که به جمهوری اسلامی ایران می‌خوره خسارت‌های بسیار کمتر و قابل جایگزین هستن. به خاطر همین ظاهراً یک اجماع شده که این جنگ دوباره ادامه پیدا بکنه. بله، یک مطلب که جناب نخلمی در وجود داره بر صورت خب پاسخ به این سال چه بسا مستلزم این باشه که یک کارشناس نظامی به صورت دقیق و تخصصی وضعیت نظامی ایران رو مورد بررسی قرار بده، اما به صورت تجاربی که در جنگ هایی که علیه ایران صورت گرفت یا در ایران در واقع در شرکت داشته میتوان به یک گمان زنی هایی دست پیدا کرد. حالا از اونجایی که ترامپ وقت نداره، یعنی ما الان جام جهانی 21 خرداده، ما امروز 27 اردیبهشت هستیم، نزدیک 24-25 روز دیگه جام جهانی شروع میشه طبق حال آماری که من جلو روم هست و تاریخ جلو روم هست و خب مستلزم اینه که به هر صورت به نحوی مهم هست که یه در جام جهانی در یک فضای نسبتا آرامی در واقع برگزار بشه و ترامپ هم خب هر طوری شده بالاخره تا قبل از اون چه بسا باعث حل فصل کنه یک بحث و وقت زیادی ترامپ نداره. از اون طرف بحث انتخاباتی هم که در آمریکا هم هست، وضعیت جمهوری خواها با این اقدام در واقع خب بسیار شکننده شد به نحوی و به خصوص شبکه‌های خبری مثل CNN و غیر ذالک هجوم شدیدی دارن علیه جمهوری خواه و به خصوص شخصیت ترامپ. خب اینها بایستی حرفی برای گفتن داشته باشن، اما میریم سراغ سناریوهای ممکنی که وجود داره و هر سناریو ممکنه چه مدت زمانی در واقع طی کنه. سناریوی اول این که نیروی نظامی در واقع نیروی زمینی ورود پیدا بکنه و بخش‌های از ایران تصرف بشه. به نظر شما این سناریو تا چه اندازه شما این سناریو رو جدی حالا اشاره کردید بهش و چه مدت زمانی ممکنه تخمینی اگر امکان داشته باشه گزارش در واقع ارائه بدید، چه مدت زمانی به نظر شما طول میکشه تا بتونه بخش قابل توجهی که تأمین امنیت تنگی هرمز و خلیج فارس بکنه رو بتونه امریکا در واقع خب تصرف کنه؟ موضوع دومی که پیش میاد، اگر قرار باشه از نقاط مختلف، حالا چه احزاب کرد چه احزاب بلوچ چه نقاط مختلف کشور ورود پیدا بکنن و به نحوی خب یک سری بخشای از خاک ایران جدا بشه، این هم طرحی است که در واقع پیشنهاد داده شده یا گمان زنی شده در واقع که احتمال داره این اتفاق هم رخ بده. در یک کلام سناریوهای جلو رو با این جنگ هایی که صورت میگیره چگونه است و چه مدت زمانی برای هر کدوم ممکنه که در واقع طول بکشه تا اینکه به اهداف خود برسن؟ و یک نکته که شما به درستی گفتید من میخوام روش تاکید بکنم، این که ما الان میبینیم در فضای مجازی بعضی جاها صحبت از این میکنن که خب بله ترامپ که عجله نداره، مثلا اگر به انتخابات هم خود تا اون زمان حالا اگر جنگ هم باشه یا هر کاری باشه انجام میده، بعد موقع نزدیک شدن انتخابات یک آتش بسی انجام میده و بعد از انتخابات یا هر کار دیگه یا برنامه دیگه بود مجددا دستور کار خودشو ادامه میده. همچین مسئله نیست، یعنی فشاری که الان بر
در واقع جمهوری خواهان در رابطه با این جنگ هست، فشار بسیار زیادی هست و اگر قرار باشه که این مسئله پرونده ایران در خاورمیانه به یک نتیجه نرسه، جمهوری خواهان تقریبا تا حدود بسیار زیادی قطعی هست که در انتخابات در واقع نمیتونن رأی کافی رو بیارن و احتمالاً واگذار خواهند کرد به دموکرات‌ها. پس اگر قرار کاری انجام بشه، حداقلش این که به هر حال تا یک حد زیادی تثبیت بشه وضعیت، باید تا یک مدت مشخصی قبل از انتخابات این کار انجام بشه. در رابطه با سناریوهای هاشمی خب خیلی سخت است. واقعیت چیزی است که به خیلی المان ها بستگی داره. یعنی مثل همین حمله‌ای که آمریکا اسرائیل کردن، برای خودشون یک سری پیش بینی های کرده بودن که خب اون پیش بینی ها به دلیل حالا نوع واکنش جمهوری اسلامی و اون امکانات میدانی که جمهوری اسلامی داشت، اونها امکان پذیر نشد. اما در رابطه با مسئله حضور نظامی برای با خارج کردن اورانیوم، خب این در واقع یک ریسک بسیار بالایی داره، به خاطر اینکه چند تا مسئله باید در نظر گرفته شه. اینکه خود آمریکا هم اعلام کرده که این اورانیوم در قعر حالا اون پایگاه‌هایی که چیز هست مدفون شده به دلیل بمباران‌ها. یعنی اگر قرار باشه که آمریکا قرار باشه این رو بیرون بیاره، اولا باید مثلا فرض کن در یک فاصله 100 تا 150 کیلومتری یک فضا یا یک حاشیه امنی درست بکنه، یعنی با پرواز مداوم جنگنده ها شرایط ایجاد بکنه که به هیچ عنوان هیچ نیروی از جمهوری اسلامی وارد اون منطقه نشه که این گروهی که به اونجا وارد شدن بتونن کار خودشون انجام بدن. و این کار یک ساعت دو ساعت هم نیست، یعنی باید سیستم های حفاری ببرن، بتونن اونجا رو حفاری بکنن، باید یک در واقع گروه‌هایی ببرن که اینا آشنا بشن به حمل و نقل کردن مواد هسته‌ای، چون یک مواد اورانیوم غنی شده 60% است، بسیار حساس هست. باید در واقع کسانی که فنی هستن در رابطه با نقل و انتقال اونها چجوری انجام بشن، چجوری باشه، در کجا باشه، باید در واقع حضور داشت. به خاطر همین حداقل 2 روز یا 3 روز رو من فقط خواندم، اینها وقت لازم دارن و که این 2 روز 3 روز در واقع تأمین امنیت اون فضا یک کمی که خیلی تقریبا کار سختی است، مگر اینکه واقعا مثلا در داخل سپاه یا نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی به یک در واقع به یک توافقی رسیده باشن، به یک جنبندی رسیده باشن که بتونن مثلا همچین فضایی رو ایجاد کنن. یک ریسک بسیار زیادی است. مقامات امنیتی آمریکا اعلام کردن که نشدنی نیست، اما ریسکش بسیار زیاد است. در رابطه با کارهای دریایی این ریسک خیلی کمتر است. مثلا گرفتن جزیره خارک یا گرفتن مثلا برخی از جزایر مثل هرمز و امثالها که بتونن هم در رابطه با مسئله نفت یک سری در واقع فشارهای به جمهوری اسلامی بیارن و هم یک سری از در واقع مکانها و مراکزی که از اونجا تنگه هرمز رو مورد هدف قرار میدن یا مورد فشار قرار میدن، اونجا رو بتونن در واقع در دست خودشون بگیرن. این مسئله خیلی در واقع هزینه‌اش کمتر و به لحاظ عملیاتی شدنی تر هست. در این مسئله زمان مشخصی رو تعیین نکردن، گفتن ما این کار رو انجام میدیم و این فشار مثل همین داستان محاصره دریایی تا زمانی که جمهوری اسلامی تسلیم نشه، این تصرف جزیره خارک و تصرف جزایر ادامه خواهد داشت. روی کاغذ هم شدنی هست. حتما جمهوری اسلامی میتونه یک سری مشکلات ایجاد کنه، میتونه یک سری تلفاتی از نیروهای آمریکا بگیره یا یک سری خسارت‌های وارد بکنه، اما به نسبت اون که مثلا در رابطه با گرفتن مواد هسته‌ای یا غنی شده هست، ریسک و در چیزش بسیار کمتر هست و به لحاظ شدن خیلی شدنی تر هست. اما یکی از سناریوهای دیگه‌ای که اگر یادتون باشد قبلا هم در موردش صحبت شد، مسئله حالا اون زمان به عنوان نمونه احزاب کرد رو مطرح کردن که مثلا برخی از احزاب مسلح جمهوری اسلامی مثل کردها، بلوچ‌ها، اینها رو مسلح بکنن و از در واقع مرزها وارد کشور بکنن، استان‌هایی رو در واقع اونها تصرف بکنن و بعد با حمایت هوایی و لوجستیکی از
در واقع طرف آمریکا و اسرائیل اینها بتونن پیشروی بکنن به مرور تا زمانی که بتونن حالا به هر حال به اون نقاط هدفی که میخوان برسن. ظاهرا بعد از اتفاقاتی که الان افتاده و شرایطی که الان مطرح شده، این مسئله که در چند وقت گذشته توسط آقای ترامپ کنار گذاشته شده و گفته بود که در گزینه خوبی نیست، الان مجددا روی میز برگشته، نه به عنوان یک گزینه اولویت دار، اما به عنوان یک گزینه‌ای که اگر در واقع شرایط به سمتی بره که تنگنا یا در واقع اون فشارها بیشتر از حد معمول باشه، یک گزینه آلترناتیوی هست که احتمالاً ممکن هست که از مرزهای غربی در واقع این عملیات رو انجام بدن و این گزینه رو هم بخوان امتحان بکنن. اما در رابطه با اینکه حالا اگر قرار بشه این گزینه یا سناریو رو انجام بدن چقدر زمان خواهد بود، چطور خواهد شد، آیا شدنی هست یا نیست، من واقعا هیچ اطلاعات ندارم، چون اصلا دقیقا نمیدونم قراره چه کار بشه. آنچه که گفتن این هست که مثلا فرض کن بخشی از استان کردستان رو قرار است در واقع اینها بگیرن، بعد مثلا یواش یواش بالا با یک شرایطی پیشروی بکنن، استان‌های همجوار یا شهرهای همجوار رو بگیرن. اما اینکه واقعا چقدر شدنی هست، چطور هست، از این طرف جمهوری اسلامی هم نمیتونیم دست کم بگیم. جمهوری اسلامی نیروهای زمینی زیادی از سپاه پاسداران، بسیج، نیروهای در واقع این گروه‌های این چیه حمایتی خارجی کشور مثل فاطم، بله در واقع اینها نیابتی های خودش هستن، ارتشی ها هستن. به خاطر همین یک داستان در واقع خیلی پیچیده ای است که واقعا اصلا در حد و حدود من نیست که بخوام در موردش صحبت بکنم. بسیار ممنون جناب آقای مهدی نخل احمدی، تحلیلگر مسائل سیاسی، از اینکه در این برنامه با ما همراه بودین. با شما خداحافظی میکنم. خدایا و نگهدار شما. در 10 دقیقه باقی مونده سعی برای خواهیم کرد که فرصت در اختیار شما بینندگان عزیز قرار بگیره. شماره تماس ها واتساپ زیرنویس خواهد شد، هر چند که ارتباط با ایران قطع و ممکن نیست که ما هر گونه تماسی از ایران داشته باشیم، اما به هر صورت خب زیرنویس خواهد شد و همچنین کامنت های یوتیوب که حاوی پیام مفید هست رو سعی برای خواهم قرائت کنم. و آقای نخل احمدی هم به درستی اشاره کرد. البته یک سری تحلیل ها خب نیاز داره به یک سری کارشناسان نظامی، تحلیلگران نظامی که شرایط و وضعیت خب تسلیحاتی و نیروهای نظامی که ایران داره، رژیم داره و اینها میتونن واقعا ورود پیدا کنن و حالا یک سیستم دفاعی صورت بگیره، مستلزم حضور چنین کارشناس. ان شاءالله اگر در واقع فرصتی باقی مون در برنامه‌های آینده سعی بریم خواهیم کرد این زمینه هم فراهم بشه. جهت اطلاع بینندگان عزیز، فردا دوشنبه اول ذی‌حجه هست، اول دهه فجر. دهه فجر نه اون دهه فجری که آخوندها مصادره کردن و آلوده کردن. متاسفانه آخوندها در ایران ما همه اصطلاحات مقدس شرعی را آلوده کردن و بدترین ضربه سعی کردن به اسلام بزنن. البته برای کسانی که اهل تحقیق هستن روشنه که هیچ ارتباطی بین اینها و اسلام نیست و اسلام کاملا مبرا است از این گونه آخوندها و این گونه کسانی که ادعای انتساب به اسلام رو دارن. اول ذی‌حجه در نصوص شرعی همون دهه فجر 10 روز مبارک نامگذاری شده. ما 10 شب مبارک داریم که دهه آخر رمضان شبهای مبارک هستند و 10 روز مبارک داریم که از فردا دوشنبه شروع میشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیثی فرمودند که این 10 روز افضل الایام، برترین روزهای سال هست و پرسیدن که هیچ عملی محبوبتر، پر اجرتر از این روزها نزد الله وجود نداره. جهت اطلاع بینندگان عزیز، حدود 40 دقیقه دیگه در یوتیوب شخصی بنده، اگر اتفاقا لطف کنید بارکدی که قبلا خدمت شما ارسال کرده بودم هم در گوشه تصویر رو فعال کنید. اون بارکد رو بینندگان عزیزی که مایل هستید، ما حدود 40 دقیقه دیگه بعد از الان، بعد از برنامه نیم ساعت دیگه، برنامه یوتیوبی در یوتیوب شخصی بنده هست، شرح کتاب توحید شیخ الاسلام محمد بن عبدالوهاب رحمت الله علیه که قبلا شروع کرده بودیم و به دلیل این جنگ هایی که پیش آمد و اینترنت در ایران قطع شد هم
به حالت تعلیق در آوردیم، اما به دلیل این که خب این تعطیل اینترنت طول کشید چاره جز این نداریم که این درس های علمی رو از سر بگیریم. حدود 40 درس تقریبا از کتاب توحید تدریس شد، در یوتیوب شخصی بنده وجود داره و این بارکد هم تا لحظات دیگر زیرنویس خواهد شد. میتونید موبایلتون رو در حالت دوربین قرار بدید و روی بارکد زوم کنید، در واقع لینک زرد رنگی میاد، کلیک کنید شما رو وصل خواهد کرد. بله الان فعال شده، شما رو وصل خواهد کرد به صفحه یوتیوبی بنده و میتونید اونجا سابسکرایب کنید، لایک کنید و در درسی که انشاءالله حدود 40 دقیقه دیگه شروع میشه شرکت کنید. بسیار خوب. پس فردا اول ذی‌حجه هست. در اول ذی‌حجه آیا اعمال خاصی، عبادات خاصی وجود داره؟ ببینید رسول الله تأکید کردند که هیچ عمل صالحی وجود نداره که انسان در این 10 روز انجام بده و اجرش قابل مقایسه باشه با روزهای دیگر سال. اجر مضاعف میشه. حالا هر عبادتی که شما انجام دادید اگر تونستید روزی بگیرید، 10 روز روزی بگیرید که فبها، البته روز عید دیگه نه، تا روز عرفه، یعنی از فردا تا روز 9 این 9 روز رو روزی بگیرید بهترین اقدامه. اگر خداوند به شما ثروت دارایی داده در این روز سعی کنید هر روز بخشی صدقاتی، زکواتی، خیراتی، کارهایی رو انجام بدید. ان الحسنات یذهبن السیئات. تلاوت قرآن سعی کنید بخشای روزهای حداقل 10 آیه، 20 آیه، 1 صفحه، 2 صفحه، 3 صفحه، هر چقدر در توانتون از شرایطتون اجازه میده قرآن رو مطالعه کنید با تدبر. اگر ممکن نیست گوش بدید به معانی قرآن. و همچنین در این ایام بهتر تکبیرات مطلقه که ورد گرفتن، الله اکبر الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر ولله الحمد که در نصوص وارد شده. این بسیار عبادات و هر انسان بتونه کمک در واقع در این ایام برای خود توشه برداره، به خصوص روز عرفه که بهترین روز سال علی الاطلاق هست. نصوص شرعی ما بهترین شب سال داریم، شب قدره. بهترین روز سال روز عرفه است. یک گنجینه الهی است، یک نمایشگاه عبادی است. به تعبیری شما شاید دیده باشید یک سری فصل هایی میاد تخفیف ویژه میدن، یک سری از سوپر فروشگاه ها میگن که فرض کن 50%، 30%، 40% تخفیف ویژه، شما بیا جنس بخرید. بلا تشبیه شبیه به این الله فرموده در این 10 روز شما اگر عبادت انجام دادید، من مثلا فرض بفرمایید 300% به شما فرض بفرمایید، اگر مثلا شبیه به جهت تخریب بزن، اگر شما فرض بفرمایید 100 حسنات داشته باشید، خدا میگه من به شما 400 در این روزها 400 خواهم داد، به عنوان مثال. و 700 الی اضعاف کثیره که در آمار نمیشه، فقط جهت تقریب ذهن خدمت شما عرض کردم. به همین خاطر از فردا یا بهتر دقیق‌تر از غروب آفتاب امروز این ایام شروع شد، ایام ذی‌حجه شروع شد و روزهاش که بهترین روزهای سال و این عبادات رو انجام بدیم در واقع. و خدا به همه توفیق بده، الله به همه توفیق بده بتونیم این کارا رو انجام بدیم. گفته که الحمدلله که برنامه‌های اسلامی شما در شبکه یوتیوب شخصی خودتون دوباره شروع کردید. بسیار ممنون از شما و همه بینندگان عزیز. درخواست میکنم تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. سبحان انسان میگه وقتی انسان میمیره، انسان مؤمن، یک انسان بشاش خندروی خوش چهره نزدش میاد، میگه خبر خیلی خوبی برات دارم. میگه تو کی هستی؟ میگه عجب منو نمیشناسی؟ میگه نه. میگه من عمل صالح تو هستم. تو هر عمل صالحی سراغ داشتی انجام دادی، خداوند منو زیبا میکرد، هی زیباتر میکرد، هی زیباتر میکرد. و شما مثل این که با این اعمال صالحتون دارید این انسانی که انیس شما خواهد بود رو دارید زیبا. یکی از این اعمال صالح اینه که شما این لینک های برنامه های دینی، عقیدتی، تاریخی و مسائل این چنینی رو به اشتراک بگذارید در کانال ها و در گروه های تلگرامی و واتساپی، هر چی به ذهنتون برسه. نگید یک لایک یا یک سابسکرایب یا یک کلیک کردن نمیدونم سودی نداره. نه، همون یکی برای شما صدقه هست. صدقه، چون امروز یک جهادی که امروز وجود داره این جهاد رسانه است که ما بتونیم لتکون کلمت الله العلیا باشیم.
دست کم نگیرید، هیچ عمل خیری را دست کم نگیرید. و لحاظ رسول الله در حدیث فرمودن لا تحقرن من المعروف شيئا ولو ان تلقى اخاك بوجه ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق. هیچ وقت عمل خیر رو دست کم نگیر، حتی اگر هم یک لبخندی در مقابل برادر و خواهر مؤمنت باشه. بسیار خوب. گفته چرا در شبکه جدید یوتیوب فارسی کلمه برنامه شما به صورت احراری آپلود نمیشه؟ آیا اون شبکه فقط برای طرفداران شاهزاده رضا پالانی هست؟ فربود نوشته. ببینید صفحات مجازی متعددی، چه متاسفانه خب هواداران رضا پهلوی، چه متاسفانه اطلاعات ایران، چه متاسفانه هر کسی به نام شبکه کلمه تأسیس کردن. شبکه کلمه 14-15 سال که فضای مجازی مشترک ثابتی داره، چه یوتیوب گرفته، چه اینستاگرام گرفته، چه تلگرام گرفته، برای شما شناخته شده است. خب با امروز هم میدونید در فضای مجازی ساختن و تأسیس کردن فضای مجازی، هر کودک 4-5 ساله هم میتونه یک فضای مجازی، متاسفانه بعضی از این فضای مجازی شما میتونید با یک اسپل بالا پایین یک فضای مجازی مشابه بسازید. فضای مجازی مورد تایید شبکه جهانی کلمه، اداره شبکه کلمه که از روز اول تأسیس شده همراه با شبکه بوده، خیلی واضح و روشن هست، شما میبینید و همون هم پیگیری کنید. و به هر صورت این که اونها نمیذارن خب مهم نیست، اصلا مهم نیست و نگذارن. آخوندهای صفوی با سوء استفاده از احساسات دینی شیعه موفق شدن ناموس و اموال ملت شیعه رو به غارت ببرن. SO در یوتیوب برای ما نمیشه. دقیقا متاسفانه خون حسین برای یزید هیچ نفعی نداشت، اما برای آخوندهای شیعه خیلی نفع داشت و نفع داره. اینا گفتن محرم است که اسلام را زنده نگه داشته. منظورشون اسلام همون باور خرافی خودشون هست، زنده نگه داشتن هم منظور صیغه و خمس و مرده پرستی و مرجعیت تقلید و ولایت فقهی و ملق زدن و گل خوردن و غلط زدن و شلاق زدن و خنجر زدن و شمشیر زدن و کارهای کثافتکاری این چیزاست که ربطی به اسلام نداره. آلودگی چندش آوره، هر کدوم از این اعمال چندش آوره. به لحاظ دین اسلام بر اساس فطرت و سرشت پاکه. شما نماز و روزه و زکات و حج در اسلام همش زیباییه، اما بیا مرده پرستی، نمیدونم شلاق زدن، صیغه، 20% پول به جیب زدن، پول مردم، همش کثافتکاری، آلودگی، چندش آوره. خب وقت ما پایان میگن رسیده. بسیار خوب، تکرار میکنم همونطور که در زاویه تصویرتون رو میبینید بارکد یوتیوب شخصی بنده هست. حدود 30 دقیقه دیگه درس ها از سر خواهیم گرفت و درس شرح کتاب توحید شیخ الاسلام محمد بن عبدالوهاب رحمت الله علیه در واقع حدوداً فکر کنم درس 40 قسمت 40 باشه که انشالله در تیک تاک هم خواهد بود این درس، در یوتیوب هم خواهد بود و بعد از پایان درس سعی بر این خواهیم کرد که تماس ها وصل بشه، مشارکت هایی که وجود داره شما میتونید با اون برنامه مشارکت داشته باشید. این برنامه یک شنبه ها ساعت 7 عصر به وقت تهران شاهد خواهید بود. تا یک شنبه دیگر هر کجا که هستید شب و روز خوب و خوشی داشته باشید. الله یار نگهدار.